بسم الله الرحمن الرحیم. در نظریه فرگشت یا همون نظریه داروین این هست که انسان یعنی فرگشت کرده از یک موجودی به موجود دیگه در حقیقت تبدیل شده و در این نظریه وجود داره که ابتدا جهان ما کلا آب بوده و انسان در حقیقت یک موجودی هست که از آب نشأت میکنه و منشأ میگیره و اون موجودات آبی بودیم که به انسان تبدیل شدیم. این نظریه یک نظریه اشتباه است و تا به حال به عنوان یک نظریه گذاشته شده و کسی نمیپذیره چنین چیزی را. ولی آنچه مهم هست این هست که در نتیجه تحقیقات دانشمندان به این مسئله پی بردن که واقعا جهان هستی ما در ابتدا از آب خلق شده. خلقت جهان هستی از آب در نتیجه اولین انفجار یا بیگ بنگ بزرگ بود که ماده و پات ماده به وجود آمد و در اثر به وجود آمدن هزاران و میلیاردها ذره ماده و میلیاردها ذره پات ماده یک ذره از آب به وجود می آمد و آب در خلقت جهان هستی ما از ابتدا چنین نقشی را ایفا می کنه. این چیزی هست که امروز علم تایید می کنه و میگه جهان هستی ما تقریبا 75% الا 85% کاملا از آب تشکیل شده و ما در یک جهان آبی زندگی میکنیم. ولی این نظریه و این حقیقت علمی قرار هست که امروز ذهن ما را شگفت زده بکنه، چون قرآن 1400 سال پیش جهان هستی ما را در آیات متعدد خلقت آبی مینامید و میگفت جهان هستی ما در حقیقت از آب خلق شده. اولین بار در سوره انبیا سوره 21 قرآن آیه 30 الله متعال میفرماید که اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شیء حی افلا یؤمنون. ما آسمان و زمین به هم یک جا بودند و اینها را از هم جدا کردیم که نظریه بیگ بنگ را تایید میکنه که جهان هستی ما در ابتدا یک جا بود ولی ما اون را از هم جدا کردیم. و آنچه جالب هست این هست که میفرماید و جعلنا من الماء کل شیء حی، یعنی تمام اشیا را ما در حقیقت اشیای زنده را از آب خلق کردیم. افلا یؤمنون، آیا ایمان نمی آورید؟ آنچه 1400 سال پیش هیچ کس نمیدونست و دانشمندی به این نظریه نبود و هیچ انسانی نمیفهمید که این مفهوم چه هست و چرا جهان هستی ما و چگونه از آب خلق شده. اما امروز دانشمندان به این نظریه رسیدن و به این حقیقت علمی که بلی در ابتدا وقتی جهان هستی ما خلق میشه ماده قرار هست خلق شود و در هر ذره‌ای که ماده خلق میشه یک پاد ماده و ضد ماده هم باید خلق شود. چرا خلقت ضد ماده مهم هست؟ بدون اینکه ماده به ضد ماده استوار هست و در نتیجه خلقت هر دوی اینها یک ذره از آب به وجود آمد، یعنی از میلیاردها ذره ماده و پات ماده یک ذره آب به وجود می آمد و در حقیقت جهان هستی ما از آب شکل گرفت. در آیه 7 سوره هود سوره 11 قرآن الله متعال می فرماید هو الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام و کان عرشه علی الماء. همون ذاتی که جهان هستی را در 6 روز خلق کرد و عرش از او بالای آب قرار داشت. وجود عرش بالای آب برای ما این میرسانه که جهان هستی ما در ابتدا یک جهان آبی بوده، چون عرش بالای آسمان ها قرار گرفته و در حقیقت آسمان ها و زمین تمامش جهان هستی است که ما داریم و از آب خلق شده. و در جای دیگه تاکید میکنه که آب از آسمان نازل میشه و انزلنا من السماء ماء بقدر فاسکناه فی الارض و انا علی ذهاب به لقادرون. سوره مؤمنون سوره 20 قرآن آیه 18. و نازل میکنیم از آسمان آب را به اندازه، پس او را در زمین سکونت میتیم و ما بر راندن او و بردن او قادر هستیم. پس بر ما میرسونه که جهان هستی ما یعنی بالا کلا آب بوده و در ابتدا هم زمین ما زمین آبی نبوده بلکه آب از سیارات دیگه به زمین وارد میشه. در آیه 22 سوره بقره میفرماید که الذی جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء و انزل من السماء ماء. نزول آب از زمین نزول آب از آسمان ببخشین خودش تاکید میکنه بر این که جهان هستی ما در حقیقت از آب تشکیل شده و آب نقش عمده را داره و آب اصلا بنا و اساس جهان هستی را تشکیل میده و اگر آب نمی بود جهان هستی ما
نمیتونست شکل بگیره. اگرچه آب خودش از نتیجه یکجا شدن هیدروژن و اکسیژن میتونه به دست بیایه، ولی آب از نتیجه این دو عنصر به وجود نمیآید، بلکه این دو عنصر از آب استخراج میشن. یعنی هیدروژن و اکسیژن رو ما میتونیم از آب استخراج بکنیم. در سوره هجر، سوره 15 قرآن آیه 22 هم میفرماید که ورسلنا الریاح لواقح فانزلنا من السماء ماء فاسقیناکموه فما انتم له بخازنین. ما از آسمان بادها را ارسال میکنیم و در نتیجه وزش بادها آب را از آسمان نازل میکنیم. اینجا نقش باد در بارور شدن ابرها و اینکه آب از آسمان میآید و منشی ابتدایی آب در آسمان بوده و قبل از خلقت همه این ستاره ها و سیارات آب خلق میشه برای ما بیان میکند. این هست عظمت قرآن و امروز ما سیارات آبی را داریم. امروز ما نشانه هایی از قطرات و ذرات آب را در جهان هستی توسط وسایل و عکس برداری ها پیدا میکنیم که این خودش نشانی از عظمت و صداقت قرآن هست که 1400 سال پیش الله متعال برای ما بیان کرده. ناگزیر هستیم بنویسیم سبحان الله و این هست عظمت قرآن. السلام علیکم.